آبشارهای دنیا، اونم آبشار ایگواسو. بعضی فصلها این آبشار اونقدر عظیم میشه که به بزرگترین آبشار جهان تبدیل میشه. ایگواسو فقط یه آبشار نیست، یه دنیا پر از انرژی و هیجان. خب دیگه وقتشه، قراره سوار قایق بشیم و مستقیم بریم سمت آبشار. بزن بریم. اگه یه روزی اومدید برزیل حتما اینو امتحان کنید، قول میدم که پشیمون نمیشید. حالا نوبت شماست. شما جرئت میکنید سوار این قایق بشید تا برید زیر آبشار ایگواسو؟ جوابتون رو تو کامنت بنویسین و یادتون نره که لایک کنید و سابسکرایب بشید.